در کتاب ابطال التأویلات مال ابو یعلا متوفای 458 و از علمای بزرگ اهل حدیثه و بعد از ابن تیمیه تقریبا جز بت‌های وهابیته. ایشون داره که الامام الاوحد پیشوای یگانه عصرش بوده. ایشون میاد در رابطه با آیه شریفه و فاکهةً و ابا سوره عبس آیه 31 میگه برای شما عرض کنم این روایتم صحیحه. بعد میگه این رو از ابوبکر سوال کردند، از عمر ابن الخطاب سوال کردند، گفتن ایو سماء تظلنی، زیر کدام آسمان برم، روی کدام زمین برم، من در کتاب خدا چیزی بگم که نمیدانم؟ اذا قلت فی کتاب الله بما لا اعلم، میگه روایتم چیه؟ صحیحون. بابا و فاکهةً و ابا یه چیز خیلی روشنیه. اب به معنای چراگاه. شما ببینید لغت رو مراجعه کنید، تاج العروس رو ببینید، لسان العرب رو ببینید، صحاح اللغه جوهری رو ببینید، عینه براش ابن همه رو ببینید. شما میگی آقا من در رابطه با این ابا، آقا چرا یه چیزی که نمیدانم چرا باید بگم؟ ببینید روایتم صحیحه. همین روایت را ابن ابی شیبه استاد بخاری در کتاب المصنفش جلد 6 صفحه 136 ایشون هم از قول خلیفه اول، از خود خلیفه دوم، از هر دو نقل میکنه. میگه آقا فاکهه را فهمیدیم چیه، اب چیه؟ گفت این هذا له التکلف، یا عمر این دیگه چرا خودت به زحمت میندازی؟ بگو نمیدانم. خب از این بهتر، از این واضح تر. در شرح عقیده طحاویه کتاب درسی حوزه های علمیه اهل سنت در جلد اول صفحه 218 همین تعبیر رو داره. از قول خلیفه اول میگه ایو سماء تظلنی و ارض این تو اذا قلت فی کتاب الله ما لا اعلم. خب این یک نکته. نکته دیگر، باز آقایان مراجعه کنن کتاب فتح الباری ابن حجر اسقلانی جلد 13 صفحه 271 خیلی مفصل آورده که از عمر سوال کردن در رابطه با ابا، خلاصه عصا را برداشت به دستش و خلاصه گفت از این سوالها از من بکنی با این عصا کلت رو خلاصه نرمش میدن. در یک جاها داره که یقولون اقبل عمر علیهم بدره، اقبل علیهم بدره، شلاقش برداشت. گفت این چه سوالایی دارید میکنید شما؟ از قرآن داره سوال میکنه. اونور سلونی داریم، اینور لا تسالونی داریم. دقیقاً میگه ان رجلا سأل عمر عن فاکهة و ابا فلما رآه عمر یقولون اقبل علیهم بالدره. دوباره باز از قول ابوبکر نقل میکنه. حالا ما در بعضی از جاها داریم این بنده خدای آمد در رابطه با متشابهات و قرآن سوال کرد، میگه به قدری عمر او را کتک زد کلش خون آلود و بدنش برای شما عرض کنم زخم شد، فرستاد خلاصه مداوا کردن، دوباره آورد به قدری شلاق زد، شماغ زد، غیره. گفت بابا اگر میخوای منو بکشی به قول مرد مردانه بکش. اونی که کلم بود همه رفت بیرون. بابا دیگه از این غلط ها نمی کنم. خب ببینید این موارد بابا اصلا اینها رو ما میگذاریم کنار. جناب آقای ابن تیمیه این کتاب صحیح مسلم هست، چاپ عربستان سعودی هم هست. ببینید حدیث 368. ببینید ان رجلا اتى عمر فقال انی اجنبت فلم اجد ماء، من جنوب شدم آب برای غسل پیدا نکردم چه کار کنم؟ فقال لا تصلی، نماز نخوان. خود قرآن داره میگه خلاصه فتیمموا سعیدا طیبا، برای شما عرض کنم و این لامستم النساء فلم تجدوا ماء، اگر
جنوب شدید، برای همبستر شدید، آب پیدا نکردید، میگه نه آقا نماز نخوان تو. آقای ابن تیمیه، اصلا من کاری با اوناش ندارم، این دیگه وارد صحیح مسلمه. بعد عمار آمد گفت که بابا ما در فلان جنگ بودیم، برای شما عرض کنم شب محتلم شده بودیم، شما نماز نخواندیم، من خودم رو غلطاندم به خاک و نماز خواندم. بعد رفتیم پیغمبر فرمود نه شما وقتی که جنوب شدید آب پیدا نکردید اینطوری تیمم کنید. فقال عمر اتق الله یا عمار، رو حرف من داری حرف میزنی، تو خجالت نمیکشی؟ از خدا بترس. عمار ترسید گفت این شئت لم احدث بی، اگر نه ناراحتی دیگه بعد از این حرفا نمیزنم. چشم. آقا اصلا دروغ بودم، به قول غلام من از کرگی دم نداشت.